سلام، من هانا هستم و به کانال نقاشی من خوش اومدی. توی این ویدیو میخوایم این چشم رو به روش خیلی آسون با هم دیگه یاد بگیریم. دوستان توی این ویدیو پر از نکته است، پس اصلا از دستش ندید و تا آخر ویدیو همراه هم باشید. لوازمی که من برای این طراحی استفاده کردم یه مداد کنته سافت ماریس هستش که روی یه کاغذ معمولی دارم طراحیمو انجام میدم. دوستان من فرم کلی این شکل رو میکشم و بعد شروع میکنم روی جزئیاتش کار کردن. من توی طراحیم همیشه میام برای خودم خطوط فرضی در نظر میگیرم. این خیلی کمکم میکنه که بتونم تناسبات رو توی کارم رعایت بکنم. اینکه مثلا گوشه داخلی و گوشه خارجی چشم چه حالتی رو دارن نسبت به هم دیگه، بالاتره، پایینتره، همه اینا رو با اون خطوط فرضی میسنجم. طرح کلی رو کشیدم، حالا شروع میکنم سایه زدن. یه مقدار پودر زغال رو با پودر کف دریا ترکیبش کردم. شما میتونید از پودر زغال روشنم استفاده بکنید و مستقیم روی کارم ریختم و با یه تیکه پنبه شروع کردم محوش کردم. شروع میکنم تیرگی های شدیدتر رو ایجاد میکنم. برای این کار من میام از کنته های تیره تر استفاده میکنم. کنته ماریس تیرگی زیادی نداره. در نتیجه من میام از کنته فابر کاستل استفاده میکنم، درجه مدیوم. هر جایی که توی عکسم کمی تیرگی میبینم میام اینا رو مشخص میکنم و در نهایت با انگشتم محوش میکنم. میتونید از قلمو یا پنبه هم استفاده کنید. یه نکته خیلی مهم که اگه میخواید طرحتون کاملا رئال در بیاد، ببینید همیشه دور مردمک چشم یه تیرگی هست. یعنی سایه عنبیه رو میزنیم، مردمک هم که کاملا مشکی میکنیم، ولی دور مردمک همیشه یه سایه تیره‌ای هستش. برای تیره کردن سطح‌های وسیع‌تر من میام از شمش زغال استفاده میکنم. برندی که استفاده کردم کرتاکالر هست، شمش زغال کرتاکالر. وقتی که سایه های اطراف چشم رو زدیم، حالا شروع میکنیم موجه ها رو ایجاد کردم. برای این کار من از کنته مدیوم فابر کاستل استفاده میکنم که حالا نوکش کمی تیز باشه. شروع میکنم هر موجه‌ای رو، هر تار موجه‌ای رو که میبینم در جهت خودش میکشم. هر چقدر این تار موجه ها میاد به سمت وسط چشم صافتر میشه، جهتش مستقیم میشه و هر چقدر میره به سمت گوشه خارجی چشم کمی خم میشه و متمایل میشه به سمت گوشه خارجی چشم. انتهای موژه ها رو با انگشتم یه مقدار محو میکنم. میخوام اون حالت پر بودن و تیرگی رو نشون بده. موجه های پلک پایین چون نازکتر هستن، به خاطر همین من دیگه از کنته فابر کاستل استفاده نمی کنم و از کنته ماریس استفاده می کنم، از درجه سافت ماریس. موجه های پایینی هم به همین شکل میام هر موجه‌ای رو در جهت خودش میکشم و هر چقدر این موجه ها میرن به سمت گوشه داخلی چشم کمی متمایل میشن به همون سمت و اینکه نازکتر و کوتاه‌تر هم میشن. با همون مداد زغالی ماریس یه مقدار اون سطح سفیدی چشم و قسمت صلبیه چشم رو از پلک پایین جدا میکنم. با سایه زدن این کارو میکنم. معمولا دور عنبیه چشم یه خط تیره داریم. این تقریبا توی همه چشم ها کم و بیش هستش.
یه سری مژه هایی که بیرون زده یا کوتاهتر هستن و متمایل شده روی عنبیه چشم، اونا رو مشخص میکنم. اون تارهایی که از دسته های مژه ها جدا شده مشخص میکنم. معمولا سایه مژه ها میفته روی قسمت بالایی عنبیه. من این سایه ها رو باز با همین زغال مشخص میکنم دوستان. سعی میکنم با تکرار لایه ها به اون تیرگی که میخوام برسم و بارها و بارها روی یه قسمت کار میکنم و سایه میزنم. با یه محوکن کاغذی میام سایه مژه ها رو روی قسمت سفیدی چشم ها نشون میدم. همینطور اون رگ های روی چشم ها. با یه پاکن برقی میام یه سری نورهایی که روی این چشم افتاده ایجاد میکنم. و در نهایت با پاکن مونوزیرو میام یه سری رگه های نور که روی عنبیه افتاده یا رگه های خود عنبیه هستن اونا رو مشخص میکنم که به صورت خطوط درهم و نامنظم هستش. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید دوستان. اگه این ویدیو براتون کاربردی بود و کلی چیز ازش یاد گرفتید ممنون میشم. این ویدیو رو لایک کنید، شیر کنید و اینکه سابسکرایب یادتون نره که این واقعا کمک میکنه به رشد کانالم. مرسی.